یه مردی بود حسین قلی، چشاش سیاه و پاش گلی. قصه و قرض و تب نداشت، اما واسه خنده لب نداشت. خنده بی لب کی دیده؟ مهتاب بی شب کی دیده؟ لب که نباشه خنده نیست، پر نباشه پرنده نیست. شبای دراز بی سحر حسین قلی نشست پکر. تو رخت خوابش دم و رو تا بوق سگ اوهو اوهو. تموم دنیا جمع شدن، هی راست شدن هی خم شدن. فرمایشا طبق طبق، همگی به دورش وق وق. بستن به نافش چپ و راست، جوشونده ملا پیناس. دمش دادن جوون و پیر، نصیحتای بی نظیر. حسین قلی قصه خورک، خنده نداری به درک. خنده که شادی نمیشه، عیش دومادی نمیشه. خنده لب پشک خره، خنده دل تاج سره. خنده لب خاک و گله، خنده اصلی به دله. حیف که وقتی خواب دل وز هوسی خراب دل. وقتی که هوای دل پسه، اسیر چنگ هوسه. دلسوزی از قصه جداست، هرچی بگی باد هواست. حسین قلی با اشک و آه رفت دم باغچه لب چاه. گفت ننه چاه هلاکتم، مرده خلق پاکتم. حسرت جونم رو دیدی، لب تو امونت نمیدی. لب تو بده خنده کنم، یه عیش پاینده کنم. ننه چاه گفت حسین قلی، یاوه نگو مگه تو خلی. اگه لبمو بدم به تو، صبح چه امونت چه گرو. واسه که لب تر بکنن، چی تو سماور بکنن. زو بگیرن رط بگیرن، وضو بی طهارت بگیرن. ظهر که میباس آب بکشن، بالای بهار خواب بکشن. یا شب میان آب ببرن، سبو رو به سرداب ببرن. سطلو که بالا کشیدن، لب چاهو اینجا ندیدن. کجا بذارن که جا باشه، لایق سطل ما باشه. دید که نه والا حق میگه، گرچه یه خورده لق میگه. حسین قلی با اشک و آه رفت لب حوض ماهیا. گفت بابا حوض ترتری، به آرزوم راه میبری؟ میدی که امانت ببرم، راهی به حاجت ببرم. لب تو رو مرد و مردونه، با خودم یه ساعت ببرم. حوض بابا قصه دار شد، غم به دلش هوار شد. گفت بابا جان بگم چی؟ اگه نخوام که همچی. نشکنه قلب نازت، غم نکنه درازت. حوض که لبش نباشه، اوضاش به هم میپاشه. آبش میره تو پیگاه، به کل میرنبه از جا. دید که نه والا حقه، فوقش یه خورده لقه. حسین قلی اوهن اوهن رفت تو حیاط به پشت بون. گفت بیا و ثواب کن، یه خیر بی حساب کن. آباد چه خونه مونت، سالم بمونه جونت. با خلق بی باونت، لب تو بده امونت. باش که شیکم بخندم، قصه رو بار ببندم. نشاط یاموف بکنم، کفش غم و چند ساعتی جلوی پاهاش جفت بکنم. بون به صدا در اومد، به اشک و آه در اومد. حسین قلی فدات شم، وصل یه کفش پات شم. میبینی چه کردی با ما، که خجلتی سراپا. اگه لب من نباشه،
جان و دونیم کجاشه؟ بارون که شرشر وشه تو مخ دیفار فروشه. دیفار که نم کشینه یهو از پا نشینه. هر بابایی میدونه خونه که رو پاش نمونه کار بونشم خرابه، پلش اون ور آبه. دیگه چه بونی چه کشکی، آب که نبود چه مشکی. دید که نه والا حق میگه، فوقش یه خورده لق میگه. حسین قلی زار و زبون، ویل زنون گریه کنون. لبش نبود خنده میخواست، شادی پاینده میخواست. پا شد و به بازارچه دوید، سفره و دستارچه خرید. مچ پیچ و کولبار و سبد، سبوچه ولولنگ و نمد. دوید این سر بازار، دوید اون سر بازار. اول خدا رو یاد کرد، 3 تا سکه جدا کرد. آجیل کارگشا گرفت، از همدیگه سوا گرفت. که حاجتش روا بشه، گرش ایشالله وا بشه. بعد سر کیسه وا کرد، سکه ها رو جدا کرد. عرض به حضور سرورم، چی بخرم چی نخرم. خرید انواع چیزا، کیشمیشا و مویزا. تا نخوری ندانی حلوای تنتنانی. لواشک و مشغولاتی، آجیلای قاطی پاتی. ارده و پادرازی، پنیر لقمه غازی. خانمایی که شمایی، آقایونی که شمایی. با 7 عصای شیشمنی، با 7 تا کفش آهنی. تو دشت نه آب و علف، راهشو کشید و رفت و رفت. هر جا نگاش کشیده شد، هیچی جز این دیده نشد. خشک کلوخ و خار و خس، تپه و کوه لخت و بس. قطار کوههای کبود، مثل شترای تشنه بود. پستون خشک تپه ها، مثل پیرزن وقت دعا. حسین قلی قصه خورک، خنده نداشتی به درک. خوشی بیخ دندونت نبود، راه بیابونت چی بود؟ راه دراز بی حیا، روز را بیا شب را بیا. 7 روز و شب بکوب، نه صبح خوابیدی نه غروب. سفره بی نون رو ببین، دشت و بیابون رو ببین. کوزه خشکت سر راه، چشم سیات حلقه چاه. خوبه که امیدت به خداست، وگرنه لاشخور تو هواست. حسین قلی تلو خورون، گشنه و تشنه نصف جون. خسته خسته پا می‌کشید تا به لب دریا رسید. از همه چی وامونده بود، فقط هم یه دریا مونده بود. ببین دریای لملم، فدای هیکلت شم. نمیشه عزتت کم، از اون لب درازوت درازتر از 2 بازوت. یه چیزی خیر ما کن، حسرت ما دوا کن. لبی بده امونت، دعا کنیم به جونت. دلت خوش حسین قلی، سرپا نشسته چطولی. فدای موی بورت، کو عقلت کو شعورت. ضررای کار رو جمع بزن، بساط ما رو هم نزن. مسجد و منارش، یه دریاست و کنارش. لبشو بدم کو ساحلش، کو جیگرکیش کو جاهلش. کو سایبونش کو مشتریش، کو فوفولش و کو نازپریش. کو نازفروش و نازخرش، کو اشوهیش کو ششچرش. حسین قلی حسرت به دل، یه پاش رو خاک یه پاش تو گل. دستاش از پاهاش درازترک، برگشت خونش به حال سگ. دید سر کوچه راه به راه، باغچه و حوض و بوم و چاه. هرت زنون ریسه میرن، میخونن و بشکن میزنن.
آی خنده خنده خنده، رسیدی به عرض بنده؟ دشت و هامون رو دیدی؟ زمین و زمون رو دیدی؟ انار گلگون میخندید، پسته خندون میخندید. خنده زدن لب نمیخواد، داریه و دنبک نمیخواد. یه دل میخواد که شاد باشه، از بند غم آزاد باشه. یه بر عروس قصه رو به تنهایی دوماد باشه. حسین قلی حسین قلی، حسین قلی حسین قلی.